ذهنست قسمت 2. مایکل جکسون و سایه پادشاه، روانشناسی نبوغ، کودک درون و فلسفه تنهایی. او یک پادشاه بود، اما تاجش از طلا نبود. نه، تاجش از سکوت بود. از زخم‌هایی که هیچ کس نمی‌دید و از صدایی که دنیا هرگز نمی‌تونست فراموش کنه. این قسمت ذهنست سفری است به دنیای پیچیده مایکل جکسون، سلطان پاپ و کودک همیشه تنها. کودکی که هیچ وقت بزرگ نشد. تصور کنید 5 سالگی سن بازی و شیطنت، اما برای مایکل 5 سالگی یعنی اولین قدم روی صحنه و شاید آخرین روزهای کودکی واقعی. پدرش جو جکسون، مردی با رویاهای بزرگ برای پسرش، اما با روش‌هایی سختگیرانه، گاهی حتی بیرحمانه. خود مایکل سالها بعد اعتراف کرد: از پدرم می‌ترسیدم. حضورش، حتی نگاهش، کافی بود تا بدنم به لرزه بیفته. از نگاه اریک اریکسون، روانشناس رشد، کودکی که در سایه ترس و ناامنی بزرگ میشه، در جستجوی هویتش سرگردان میمونه و مایکل انگار تمام عمرش رو در جستجوی خود گمشده‌اش بود. یونگ، نقاب و سایه. روانشناس سوئیسی کارل یونگ نظریه‌ای داشت درباره پرسونا، یعنی نقابی که جلوی جامعه میزنیم و پشتش چیزی هست به اسم شادو، سایه، ترس‌ها، دردها، اضطراب‌ها، حقیقت‌هایی که پنهان کردیم. مایکل جکسون جلوی دوربین درخشان، کاریزماتیک، مسلط، اما پشت صحنه تنهایی، بیخوابی، اضطراب، ترس از لمس شدن. این شکاف همون چیزی بود که یونگ اسمشو گذاشت فاصله بین آنچه هستی و آنچه وانمود میکنی هستی. نبوغ یا درد مزمن. توی آلبوم تریلر، مایکل جکسون صداشو ضبط میکرد در حالی که ساعتها غذا نخورده بود تا تون صداش بیشتر احساس شکنندگی داشته باشه. از دید علمی، مغز آدم‌های خلاق بخشی به اسم دیفالت مود نتورک خیلی فعاله. این شبکه مسئول خیال پردازی، حافظه درونی و گم شدن در خود هست. ولی همین فعالیت زیاد گاهی باعث میشه آدم دچار اوورثینکینگ و انزوا بشه. مایکل نابغه بود، ولی بهای نبوغش ذهنی شلوغ و بیقرار بود. فلسفه شهرت از نگاه کامو و نیچه. آلبر کامو، فیلسوف فرانسوی، میگه انسان مشهور به زودی خودش رو در یک قفس طلایی میابه. مایکل تو سن 25 سالگی چهره شناخته شده ترین انسان زنده بود، اما نمیتونست خرید بره، تو خیابون راه بره یا حتی به کسی اعتماد کنه. فردریش نیچه هم درباره هنرمندان میگه گاهی نبوغ جنونی است که رام نشده و گاهی جنون نبوغی است که از قفس بیرون زده. کودک درون، نجات دهنده یا زندان. مایکل تو خونش یه پارک تفریحی شخصی ساخته بود،
نیورلند، جایی که میگفت اونجا بالاخره بچگی رو تجربه میکنه. در روان تحلیلی این تلاش برای بازسازی کودک درون اغلب نتیجه ترومای دوران کودکیه. ولی اگه حل نشده باشه، نه تنها شفا نمیده، بلکه باعث انزوا، وابستگی و سردرگمی میشه. پایان مثل سکوت بعد از صدا. مایکل جکسون با تمام رکوردهاش، 13 جایزه گرمی، پرفروشترین آلبوم تاریخ، تأثیر فرهنگی عظیم بر موسیقی، رقص، مد. اما شاید بزرگترین چیزی که ساخت یه افسانه انسانی بود. افسانه رنج، خلاقیت و تضاد بین آنچه بود و آنچه دوست داشت باشد. مایکل جکسون شاید پادشاه بود، ولی بیش از هر چیز انسانی بود که دنبال صدای درونش میگشت، صدایی که از بچگی گم کرده بود. ذهن خلاق مثل شمشیر دولبه است. اگه با خودآگاهی و پذیرش زخم‌های درونی همراه نباشه، میتونه منجر به اضطراب، بیخوابی و حتی بحران هویت بشه. به همین خاطر شفای روانی و روبرو شدن با کودک درون یکی از کلیدی‌ترین ابزار سلامت ذهنیه، مخصوصاً برای آدم‌های خلاق و هدفمند. پیشنهادی برای شنونده در پایان اپیزود: از خودت بپرس، آیا داری فقط میدوی سمت موفقیت یا داری همزمان درونت رو هم میسازی؟ چون هیچ قله‌ای قشنگ نیست اگه با ذهن خسته و زخمی بهش برسی.